سلام به دل روشن و اون فکر خسته یا امیدوار تو که داره این پیامو دریافت میکنه. امیدوارم حال دلت از اون چیزی که بود بهتر بشه و اگر این روزها میون شلوغی زندگی گم شدی، این چند دقیقه برات مثل یک نفس تازه باشه. شاید امروز فقط یک شعر رو نشنوی، شاید یک نشونه بگیری، نشونه‌ای برای آرومتر شدن، محکمتر شدن و دوباره بازی رو ادامه دادن. خوشحالم که توی کانال راز با هم همسفریم. خدایا برای هر کسی که این لحظه این پیامو دریافت میکنه از روشنترین درها براش گشایش بفرست. دلهایی رو که زیر فشار فکر و خستگی موندن با آرامشی عمیق و واقعی سبک کن. اگر خبری خوب، فرصتی تازه یا شروعی مبارک در راهه، اونو به بهترین زمان براشون بفرست. اگر کسی در سکوت با دل شکسته اما امیدوار ایستاده، بهش قوت بده که نلغزه. و هر جا که عشق و روزی و سلامت و آرامش نیازه، از رحمت بی پایانت بی نصیبش نذار. الهی آمین. من سکوت میکنم تا تو بتونی تمرکز کنی برای غزل امروز. خودم ذوقشو دارم که زودتر بریم سراغش. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 316 از لسان و غیب حافظ شیرازی، تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. غزل 316 میگه: زلف بر باد مده تا ندهی بر بادم، ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیادم، می مخور با همه کس تا نخورم خون جگر، سر مکش تا نکشد سر به فلک فریادم، زلف را حلقه مکن تا نکنی در بندم، طره را تاب مده تا ندهی بر بالم، یار بیگانه مشو تا نبری از خویشم، غم اغیار مخور تا نکنی ناشادم، رخ برافروز که فارغ کنی از برگ گلم، قد برافراز که از سرو کنی آزادم، شمع هر جمع مشو ورنه بسوزی ما را، یاد هر قوم مکن تا نروی از یادم، شهره شهر مشو تا ننهم سر در کوه، شور شیرین منما تا نکنی فرهادم، رحم کن بر من مسکین و به فریادم رس، تا به خاک در آصف نرسد فریادم، حافظ از جور تو حاشا که بگرداند روی، من از آن روز که در بند توام آزادم. خب بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی از حافظ شیرازی که توی بیت اولی که میگه زلف بر باد مده تا ندهی بر بادم، ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیادم. حافظ به معشوقش میگه زیبایی و دلرباییت بی پرواست، اونو به نمایش نذار چون دل من رو آشفته میکنه، اونقدر ناز و بی‌اعتنایی به من نکن که تمام هستی و آرامشم از بین میره. حالا تعبیر عرفانیش چیه؟ میگه در ظاهر داره خب شاعر با معشوقش داره سخن میگه دیگه، اما خب یک لایه عمیق‌تره که این بیت داره درباره هر چیزی که آرامش انسان رو به هم میزنه. گاهی یه خواسته، یه وابستگی یا یک موفقیت انقدر ذهن من و تو رو درگیر میکنه که تعادل زندگیمون رو به هم میزنه. حافظ هشدار میده که عشق اگر با احترام و تعادل همراه نباشه میتونه به وابستگی تبدیل بشه. وابستگی همون چیزیه که انسان میتونه باهاش به بیراهه بره، آرامشش رو درگیری کنه. توی زندگی امروز من و تو بارها و بارها این اتفاقو شاید تجربه کردیم، وقتی تمام حال خوبمون وابسته به یک پیام میشه، وابسته به یک تماس میشه، وابسته به یک تایید یا یک اتفاق بیرونی میشه.
حافظ یادآوری میکنه که عشق باید به انسان جان بده، نه ای که بنیان شخصیت اونو ویران کنه. بیت دوم: می مخور با همه کس تا نخورم خون جگر، سر مکش تا نکشد سر به فلک فریادم. میگه با هر کسی همنشین و هم پیاله نشو. اینو داره به معشوقش میگه، چون دیدن این رفتار دل منو به درد میاره و اونقدر بی اعتنا نباش که من بخوام فریاد اندوهمو بخوام به اوج آسمون برسونم صداشو. و یکی از مهمترین پیام‌های این بیت ارزش قائل شدن برای صمیمیت. میگه هر رابطه‌ای زمانی ارزشمنده که مرز داشته باشی. وقتی همه چیز میونه هم دیگه تقسیم میشه، عمق رابطه از بین میره. حافظ میگه دل انسان جایگاه ارزشمندی داره، نباید در اختیار هر فکر و هر انسان یا هر وسوسه‌ای قرار بگیره. هر چیزی که واردش میشه روی سرنوشت ما تأثیر گذاره. امروز هم اگر ذهن خودتو درگیر هر خبر و هر حاشیه و هر نظر و هر آدمی کنی، خب آرامش از بین میره دیگه. گاهی حفاظت از اون آرامش فکری یکی از مهمترین دستاوردهای انسان میتونه باشه. زلف را حلقه مکن تا نکنی در بندم، طره را تاب مده تا ندهی بربادم. میگه اون موتو حلقه نکن و اونجوری آرایشش نکن، چون من بیش از حد اسیر اون میشم و آرامشم دیگه به باد میره. حافظ از اسارت دل داره سخن میگه. این اسارت فقط درباره عشق زمینی نیست، هر دلبستگی افراطی میتونه انسان رو اسیر خودش کنه. حالا میتونه عشق باشه، شهرت باشه، ثروت باشه، قدرت باشه یا حتی ترس. و همیشه بین عشق و اسارت تفاوت. عشق انسان رو بزرگتر میکنه، اسارت آزادی اون رو ازش میگیره. این دوتا با هم دیگه فرق داره. توی زندگی امروز خیلی از ما گرفتار چیزایی هستیم که شاید حتی متوجه اونم نیستیم. وابستگی به نظر دیگران خب یکی از اوناست، مقایسه دائمی یا مثلا ترس از شکست. حافظ داره یادمون میده که آزادی واقعی، اون رهایی واقعی از درون آغاز میشه. یار بیگانه مشو تا نبری از خیشم، غم اغیار مخور تا نکنی ناشادم. میگه با من غریبه نباش، محبت تو از من نگیر. اینو داره به معشوق میگه. خودتو درگیر دیگران نکن. و این بیت یک بخش انسانی داره که همه انسان ها نیاز دارن دیده بشن، شنیده بشن، احساس بشن و فکر و احساس مفید بودن بکنن. اما تو نگاه عارفانه یار فقط یک انسان نیست. میتونه خدا باشه، میتونه حقیقت باشه، میتونه اون آرامش باشه، میتونه اون وجدان باشه. وقتی از اون فاصله میگیریم کم کم از خود واقعیمون هم دور میشیم. چند بار برامون پیش اومده که اونقدر درگیر خواسته های دیگران شدیم که خودمون رو فراموش کردیم، اونقدر درگیر تایید دیگران شدیم که گرفتار شدیم و دیگه صدا و ندای قلبمون بهمون نرسیده. حافظ میگه بزرگترین قربت دور شدن از حقیقت وجود خود انسانه. رخ برافروز که فارغ کنی از برگ گلم، قد برافراز که از صرف کنی آزادم. میگه چهره تو آشکار کن. دیگه دلبسته زیبایی‌های گل نیستم وقتی تو هستی. قامت بلندت حتی سرو هم دیگه برابر تو دیگه حرفی واسه گفتن نداره. اون قامت بلند تو از سرو هم دیگه بلندتره. در ظاهر حافظ زیبایی معشوق رو داره ستایش میکنه، اما در حقیقت حافظ از رسیدن به حقیقتی بزرگتر داره سخن میگه. وقتی انسان زیبایی حقیقی رو پیدا کنه دیگه دلبسته زیبایی‌های زودگذر نمیشه. زندگی امروز هم همین جوریه. وقتی انسان هدفی عمیق و معنای بزرگ یا آرامشی واقعی پیدا میکنه، خیلی از دل مشغولی‌های کوچیک دیگه خود به خود اهمیتش رو از دست میده. حافظ نمیگه دنیا رو رها کن، میگه چیزی رو پیدا کن که اونقدر ارزشمند باشه که چیزهای کم ارزش نتونه آرامش تو به هم بزنه. این همون نقطه‌ای که انسان از وابستگی‌های کوچیک عبور میکنه و به آزادی درونی میرسه. شمع هر جمع مشو ورنه بسوزی ما را،
یاد هر قوم مکن تا نروی از یادم. برای همه یکسان نباش و نور محبت تو بی حساب کتاب برای همه صرف نکن، بین همه تقسیم نکن، چون در این صورت دل من میسوزه. اونقدر درگیر دیگران نشو که جایگاه در دل من کم رنگ بشه. حافظ داره از ارزش حضور حرف میزنه. هر چیزی که بیش از اندازه در دسترس باشه به تدریج ارزش خودش رو از دست میده. نه تنها فردا، هر چیزی میتونه اینجوری باشه. توی زندگی امروز خیلی از ما تلاش میکنیم همه رو راضی نگه داریم، به همه پاسخ بدیم، برای همه وقت بذاریم، در نهایت انرژی خودمون تموم میشه. حافظ یادآوری میکنه که انسان لازم نیست شمع همه مجلس ها باشه. گاهی حفظ آرامش و اصالت خود مهمترین جلب رضایت برای خود فرده. رضایت خودت هم حاضری جلب کنی همونقدر که حاضری برای دیگران وقت بذاری. شهره شهر مشو تا ننهم سر در کو، شور شیرین منما تا نکنی فرهادم. اونقدر مشهور و دلربا نشو که از شدت اندوه و صد البته حسرت بخوام مثل مجنون کوه به بیابون بذارم. اونقدر شیرین و فریبنده رفتار نکن که من مثل فرهاد گرفتار عشقی جان فرسا بشم. چیزی که تعبیر و به ذهنم میاد توی این بیت، حافظ داره از خطر افراط صحبت میکنه. هر چیزی که بیش از اندازه انسان رو مجذوب خودش کنه ممکنه اون رو از مسیر تعادل خارج کنه. امروز هم شهرت، موفقیت، ثروت یا حتی عشق اگه تبدیل به وسواس بشه آرامش رو از انسان میگیره. خیلی از رنج‌های ما نه از سر نداشتن بلکه از سر افراط به وجود اومده. حافظ تو این بیت ما رو دعوت میکنه که بین شور و شعور تعادل پیدا کنیم. احساس زمانی زیباست که عقل هم همراهش باشه. توی بیت 8 که میگه رحم کن بر من مسکین و به فریادم رس، تا به خاک در آصف نرسد فریادم. میگه به حال من رحم کن و بیش از این منو درمونده نکن، منو ناچار نکن، منو بیچاره این بازی نکن، نذار من بخوام به دیگران پناه ببرم، خودت صدامو بشنو به دادم برس. این بیت اوج فروتنی حافظه. میگه از تمام گلایه ها بازم اون زبان محبت رو انتخاب کن. این رفتار نشونه بلوغ روحیه. انسان بیشتر از اون که دست نیاز به هر سو دراز کنه باید رو به سرچشمه اصلی رحمت بخواد پناه ببره. گاهی ما برای حل مشکل اون تمام دنیا رو میگردیم، اما از یه دعا مراقبه ساده، یه صحبت صادقانه با خدامون، حالا به هر شیوهی، یکی با نماز خوندن بلده، یکی با مراقبه بلده، یکی با مدیتیشن بلده، یکی با پیاده روی بلده. میگه نمیریم سمت این کار، حاضریم با همه صحبت کنیم، کل دنیا رو بگردیم، دنبال 1000 جور مسکن بریم، ولی اون کار اصلی رو انجام ندیم. حافظ داره یادمون میده که درخواست کمک نشانه ضعف نیست، نشانه امیده. کسی که هنوز دعا میکنه هنوز باور داره که راهی برای نجات وجود داره. حافظ از جور تو حاشا که بگرداند روی، من از آن روز که در بند توام آزادم. و توی بیت آخره که میگه محبوب من به خاطر بیمهری تو از تو روی گردان نمیشم، چون از همون روزی که من اسیر عشق تو شدم به آزادی واقعی رسیدم. و فکر میکنم که این بیت اساره تمام غزله. چرا؟ چون حافظ داره یک حقیقت شگفت انگیز رو بیان میکنه. گاهی انسان درست زمانی آزاد میشه که خودش رو به حقیقتی بزرگتر از من محدود خودش میسپاره. بندگی خدا، عشق حقیقی، ایمان و حقیقت زندان نیست، بلکه انسان رو از زندان ترس و غرور و وابستگی و اضطراب آزاد میکنه. توی زندگی شلوغ امروز هر انسانی که هدفی ارزشمند پیدا کنه از خیلی از نگرانی های کوچیک رها میشه.
آزادی واقعی رهایی از هر قیدی نیست، رهایی از اسارت نفس و ترسه. و پیام غزل، حافظ تو این غزل از عشق سخن میگه که تنها یک احساس ساده نیست، یه مدرسه‌ای برای رشده. تو این غزل حافظ داره نشون میده که عشق اگه با احترام و تعادل و آگاهی همراه باشه انسان بزرگتر میشه، اما اگر به وابستگی یا تنبلی یا افراط تبدیلش کنه آرامش رو ازش میگیره. این غزل بیشتر از اون که درباره معشوق باشه درباره ظرفیت ما انسان‌ها داره سخن میگه. دلی که باید انقدر بزرگ بشه که هم عشق رو در خودش نگه داره و هم آزادی رو از دست نده. این پیام به زندگی امروز من و تو اومده که بخوایم خیلی از دغدغه‌هایی که ریشه در وابستگی‌های افراطی دارن رو به من و تو گوشزد کنه. گاهی آرامشمون رو به خاطر رفتار دیگران از دست میدیم، گاهی آرامش خودمون رو به تایید دیگران گره زدیم، گاهی برای اینکه بخوایم یه کمی حس خوب داشته باشیم میایم از یک سری از مسکن‌ها، نه منظورم دارو نیست، مسکن امروز میتونه هر چیزی باشه، میتونه حضور یک فرد اشتباه تو زندگی باشه، یک پیام مثبت و یک سیگنال مثبت به یک رفتار اشتباه باشه و اینو داره به من تو میگه. چیز عجیب غریبی ما قرار نیست توی این پیام دستگیرون بشه. یک نشونه ساده حافظ داره یادآوری میکنه که انسان زمانی به آرامش میرسه که مرکز ثقل زندگیش در درون خودش باشه، نه اتفاقات بیرونی. عشق و موفقیت و روابط زمانی زیبا هستن که شخصیت ما رو کاملتر کنن، نه اینکه جای اونو بخوام بگیرن. نتیجه الهام بخشش چی میشه این ماجرا؟ اینکه آزادی واقعی از دل عشق آگاهانه متولد میشه. انسان میتونه عاشق باشه اما اسیر نباشه، امیدوار باشه اما بیقرار نباشه، آرزو داشته باشه اما آرامش خودش رو از دست نده. حافظ ما رو دعوت میکنه به جای چسبیدن به ظاهر اتفاقات ریشه های آرامش رو در درون خودمون پیدا کنیم. وقتی این اتفاق بیفته هیچ طوفانی نمیتونه ما رو از مسیر زندگیمون خارج کنه. این پیام، این غزل یک گفتگو عاشق با معشوقه، ولی یکم که عمیق‌تر نگاه کنیم متوجه میشیم که حافظ در حال ترسیم نقشه راه آزادی درونیه. انگار داره به من تو یک مسیر و نقشه گنج داره میده. بارها اومد از زلف، رخ، قد و ناز و بیمهری سخن گفت، اما همه اینا تصویرهاییه که نماد چیزهایی هستن که دل انسان رو به خودش مشغول میکنه. راز پنهون غزل اینه که مشکل اصلی زیبایی دنیا نیست، وابسته شدن بی اندازه ما انسان‌ها به این اسباب بازی است. حافظ نمیخواد عشق رو انکار کنه، میخواد اون رو از تملک و ترس جدا کنه. میگه عشقی که انسان رو از خودش دور کنه هنوز به بلوغ نرسیده. عشق حقیقی انسان رو آزادتر، آرومتر، مهربونتر و عمیق‌تر میکنه. به همین دلیله که آخر غزل میگه از اون روزی که در بند توام آزادم. این یک تناقض ظاهریه اما حقیقتی عارفانه است. وقتی دل به حقیقتی جاودانه سپرده میشه دیگه اسیر چیزهای گذرا نمیشه که. این همون آزادیه که حافظ سالها پیش از اون سخن گفته و هنوزم برای انسان امروز و انسان مدرن امروز داره کار میکنه و از همه چی مهمتر قابل لمسه و میشه توی گذشته یا همین حال از تجربیات خودمون به این یک حس نزدیکی پیدا کنیم و بگیم انگار من اینو تجربه کردم، انگار این حرف دل منه. و همونجور که وعده داده بودیم بریم سراغ فال نیت تو. اگه با نیت این پیامو باز کردی، پیاممون بیش از هر چیزی درباره رابطه تو با دلته. شاید این روزا
بیش از اندازه درگیر یک تصمیم و یک رابطه، یک انتظار یا نتیجه کاری شده باشی و همین وابستگی بخشی از آرامش تو گرفته باشه. حافظ با مهربونی یادآوری میکنه که ارزش تو به یک اتفاق یا یک رفتار یا یک نفر وابسته نیست. این فال نشونه اونه که زمان بازنگری در احساسات و انتخاب‌ها فرا رسیده. اگر تو مسیری هستی که فقط اضطراب و فرسودگی برات همراه داره، شاید لازم باشه کمی فاصله بگیری. از بیرون به ماجرا نگاه کن و دوباره اولویتاتو مرور کن. گاهی پاسخ در تلاش بیشتر نیست، در آرومتر دیدنه، در عاقلانه تر تصمیم گرفتنه، در مشورت کردنه. اگر منتظر خبری، گشایشی یا تغییری هستی، این غزل، این فال، این پیام میگه که امید تو از دست نده، اما در عین حال آرامش خودتو به تأخیر ننداز. تو میتونی همین امروز هم حس امنیت و امیدو داشته باشی، حتی اگر همه آرزوهات هنوز محقق نشده باشه. این فال ازت میخواد بین عشق و عقل، احساس و آرامش، خواستن و رها کردن تعادل برقرار کنی. هر وقت بتونی این تعادل رو شکل بدی، راههایی پیش رود باز میشه که شاید امروز هنوز اونها رو ندیدی. حافظ تو رو به صبر و اعتماد و البته حفظ عزت نفس دعوت میکنه، چون باور داره دل آروم بهتر از دل آشفته راه درست رو پیدا میکنه. این بود پیام امروز. اگر این تفسیر تونست چراغ راهی واسه روشن کنه و دوست داری هر روز همراه حافظ نگاهی تازه به زندگی داشته باشی، کانال رازو دنبال کن و با لایک کردن این پیام به دیده شدن اون کمک میکنی تا افراد بیشتری بتونن از این پیام بهره ببرن. تا دیدار بعدی برات آرامش و گشایش و دل روشن و روزهایی سرشار از امید آرزو میکنم. مراقب خودت و دلت باش، پوینده باشی و پایدار.